قاعده دوم اعتقادی چی هست که معنای توحید در لغت و اصطلاح بفهمیم. معنای توحید، قاعده دومی است که معنای توحید در لغت و اصطلاح بفهمیم. توحید مصدر است از وحده، وحده یوحد توحیدا. توحید چی معنی؟ توحید در لغت به معنای یگانه دانستن، یگانه پنداشتن یا به یگانگی کسی عقیده داشتن، این توحید میگن. و توحید در اصطلاح چی هست؟ ایمان داشتن به یگانگی الله در 5 چیز. توحید در اصطلاح ایمان داشتن به یگانگی الله سبحانه و تعالی در چند چیز؟ 5 چیز. در ذات الله، الله را یگانه فکر بکنی. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یعنی عقیده داشته باشیم که الله سبحانه و تعالی مثل ما مخلوقات نیست. در ذات خود ما به اولاد نیاز داریم، الله به اولاد نیاز ضرورت نداره. چرا؟ ما مخلوق هستیم، محتاج هستیم، الله احتیاج و ضرورت به مخلوق نداره. این حال وقتی که عقیده در ذات، یعنی در ذات الله سبحانه و تعالی عقیده داشته باشیم که ذات یگانه هست، به فرزند، والدین، پدر، مادر ضرورت نداره. دلیل چی است؟ سوره اخلاص قل هو الله احد. دوم، ایمان داشته باشیم به وحدانیت و یگانگی الله در افعالش. الله سبحانه و تعالی که ربوبیت هم میگن، در ترجمهش افعال میشه. در افعال الله به یگانگی ایمان داشته باشیم که الله خلق کننده هست، کسی دیگه خلق کرده نمیتونه. الله روزی دهنده هست، کسی دیگه ما را روزی داده نمیتونه. الله شفا دهنده هست، کسی دیگه ما را شفا داده نمیتونه. الله مالک متصرف است، این جهان، شهر کابل حفظ میکنه، ایرات حفظ میکنه، مزار حفظ میکنه، زمین حفظ میکنه، آسمان حفظ میکنه و دی تصرف میکنه. مالک متصرف از الله هست. اول توحید در ذات شد، دوم توحید در افعال شد، سوم توحید در صفات الله هست. انسان مسلمان الله را با صفاتش به یگانگی میشناسه که الله سبحانه و تعالی دارای صفات است که او صفات مخلوقات ندارن. بعضی اوقات میشه بعضی از صفات از نگاه لفظی با هم شبیه باشه، لکن صفت الله صفات است که به جلال و عظمت الله شایسته است و صفات مخلوق که صفات است که به ضعیفی و ناتوانی مخلوق دلالت میکنه. پس الله سبحانه و تعالی عالم الغیب است، ما عالم الغیب نیستیم، ملائکه عالم الغیب نیستن، پیغمبر عالم الغیب نیستن. پس ایمان داشته باشیم قسم سوم به صفات الله سبحانه و تعالی. باز یا تفصیلی پسان می. چهارم قسمش ایمان داشتن به یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادتش. در عبادتش پس ما و شما ایمان داشته باشیم که الله سبحانه و تعالی یگانه ذات است که مستحق عبادت است. رکوع برای الله میکنیم، عبادت است، فقط برای الله است. سجده فقط برای الله است. نظر فقط به نام الله میکنیم. قربانی فقط به طرف قبله با گفتن نام الله ذبح میکنیم، حیوان و پرنده را. پس ایره میگن توحید در عبادت الله. و قسم پنجمش توحید در اطاعت الله هست. یعنی انسان مسلمان مؤمن که عقیده توحید داره بغیر از شریعت الله هیچ قانون دیگه را قبول نمیکنه. از نگاه فکری قبول نمیکنه، از نگاه اعتقادی قبول نمیکنه، از نگاه عملی عمل نمیکنه و از نگاه تطبیق بالای زیر دستای خود و در جهان تطبیق نمیکنه. پس اطاعت از شریعت الله هست. اطاعت از شریعت الله. کسی که موحد باشه باز عقیده توحیدی از این اجازه نمیده که ای کمونیست شوه، ای سوسیالیست شوه، ای دموکرات شوه، ای مثلا با اعتقادات دیگه بگه ما قانون امریکا را تطبیق میکنیم.